درود، به کانال خودتون خوش اومدید. ممنون که روی این ویدیو کلیک کردید. من نازلی هستم و اینجا براتون داستان‌های واقعی روایت میکنم. با حمایت‌های شماست که انرژی میگیرم. پس با لایک و کامنت و سابسکرایب ازم حمایت کنید. خب بیشتر از این منتظرتون نمیذارم. بریم سراغ داستان امشب. آروم و با ترس پارچه حریر رو کنار زدم. چند لحظه سکوت سنگینی بینمون حاکم شد. سکوتی که حتی صدای جیرجیرک‌های پشت پنجره هم نمیتونست اون رو بشکنه. یهو لبخندی که روی لب‌های احمد بود محو شد و رنگ از صورتش پرید. احمد با دیدنم به تته پته کردن افتاد. ناباور گفت: این چیه؟ تو چرا اینجوری هستی؟ چرا انقدر چهرت با بدنت فرق داره؟ یعنی چی؟ چطور همچین چیزی ممکنه؟ فقط در سکوت نگاهش کردم. احمد چرخی دورم زد. انگار میخواست چیزی رو که دیده بود باور کنه، اما نمیتونست. دستش رو روی پیشونیش کشید و زیر لب چیزی زمزمه کرد. آروم گفتم: کار خداست، اون صلاح دیده. مهم چهره زیبامه، بقیه رو بیخیال. اما حرفم آرومش نکرد. عقب رفت تا به در چوبی اتاق خورد. نگاهش پر از آشفتگی و ناباوری بود. گفت: من نمیتونم با تو بمونم. بعد در رو باز کرد و پا به فرار گذاشت. صدای کوبیده شدن در توی فضای ساکت خونه پیچید. چند لحظه بعد صدای فریادش از حیاط بلند شد که مادرش رو صدا میزد. پارچه رو دورم زدم و بی حرکت نشستم. انگار همه چیز برام تکراری بود. لبخند تلخی روی لبم نشست. 7مین شوهرم هم فرار کرد. به همین راحتی. صدای همهمه و داد و بیداد از حیاط بلند شد. طولی نکشید که ننم با مادر احمد با قدم‌های تند وارد اتاق شدن. مادرش با عصبانیت گفت: ببینم چی به پسرم نشون دادی که اینقدر ترسیده؟ به ننه نگاه کردم. ننه سری جواب داد: پسر تو الکی شلوغش کرده، وگرنه دختر من عین دسته گله. مادرش صداشو برد بالا: بیا برو زن، بیا برو خودتو سیا کن. دیدم امروز اهالی ده دارن تو گوشم پچ پچ میکنن ها. دیدم هی به پسرم نگاه میکنن. حالا میفهمم چرا. چون دختر تو مشکل داره. من میرم پیش خانه دهتون تا این دختر مجازات بشه. ننه داد زد: چی میگی ها؟ همین مونده بری پیش خان، آبروی دخترمونو ببری. مادرش با خشم به ننه نگاه کرد. سپس به طرف من اومد و وادارم کرد که بلند بشم. بعد پارچه رو کشید کنار و ناباور به من خیره شد. لال شده بود. هیچی نمیتونست بگه. ننه گفت: هری برو بیرون. مادرش گفت: این دختر چرا اینطوریه؟ چرا؟ ننه اجازه نداد حرفشو کامل کنه. دستشو گرفت و بردش بیرون. سریع لباس پوشیدم. رفتم بیرون. ننه احمد و مادرشو بیرون کرد. انقدر سر و صداها بالا بود که مردم ده همه با کنجکاوی و از سر فضولی اومده بودن بیرون از خونه هاشون. دقیقاً مثل 6 بار قبلی همه اتفاقات مو به مو تکرار شد. مادر احمد یه لحظه هم ساکت نمیشد. احمد هم که لال شده بود. من رو سکو نشستم و بهشون خیره شدم. کبرا خانوم، زن فضول همسایمون، رو به مادر احمد گفت: این زن جادوگره. دخترشو تا حالا 6 بار شوهر داده. با پسر تو میشه 7می. ما میخواستیم بیایم بهتون بگیم، ولی این زن تهدیدمون کرد که گندمامون آتیش میزنه. به خاطر همین ساکت موندیم. دختر این زن مشکل داره. این زن از سادگی شما سوء استفاده کرد. مادر احمد با حرفای کبرا خانوم رسما دیوانه شد. با مامانم درگیر شدن. مامانم هیچ جوره کم نمی آورد و حریفش بود. حتی این صحنه هم تکراری بود. 2 شوهر اولم اهل همین ده بودن. شوهر اولیم 2 روز بعد فرار از عروسیمون فوت شد و هیچ کس حرفای مادرش رو در مورد من باور نکرد. 1 سال بعد پسر آقا رحمت اومد خواستگاریم و اونم شب عروسی پا به فرار گذاشت.
بقیه شوهرام هم ولایتی ما نبودن و ننم میرفت دنبال شوهر میگشت. برام شوهر پیدا میکرد. مردم ده هم تهدید میکرد اگه در مورد من حرف بزنن زمیناشونو آتیش میزنه. اونا مجبور به سکوت بودن. با 4 شوهر قبلیم که فرار کردن تو کل دههای اطراف پخش شد که من چقدر وحشتناک هستم. شبیه انسان‌ها نیستم. 3 سالی میشد که هیچ کس دیگه گول ننمو نمیخورد و خواستگاری من نمیومد. تا اینکه خالم گفت میخوایم بریم دهات شوهرم، تو هم با ما بیا. ننم منو گذاشت پیش مامان بزرگ پیرم و خودش همراه با خالم رفت. دهات شوهر خالم نزدیکای شهر کرمانشاه بود. ننم اونجا با احمد و مادرش آشنا شد و آوردشون واسه خواستگاری من چهره خیلی زیبایی داشتم، طوری که هر کس منو میدید عاشقم میشد. به خاطر همین احمد با دیدنم فوری قبول کرد با هم ازدواج کنه و امروز بدون هیچ مراسمی کت خدا ما را عقد کرد، ولی بازم گند زده شد به همه چیز. خالم و شوهر خالم اومدن ننه و مادر احمد رو از هم جدا کردن. ننم با سر و وضع آشفته‌ای اومد تو و در رو محکم به هم کوبید. لبخند دندون نمایی زد. بالاخره به خواستمون میرسیم. این زن میره پیش خان شکایت میکنه. نیشخندی زدم. از کجا میدونی؟ در حالی که داشت رشتی موهاشو درست میکرد گفت من میدونم 8مین شوهر تو خان میشه. به خیال پردازی های ننه فقط خندیدم. یهو عصبی شد و دمپایشو در آورد و به طرفم پرت کرد. دختر چش سفید به آرزوی من میخندی؟ اگه من تو رو عروس خان نکردم اسمم شوکت نیست. گفتم ننه بی خیال، نقشمون نمیگیره. خان هیچ وقت نمیگه من برم امارتش. اصلا من پشیمون شدم. بس دیگه، از این بس خسته شدم. اصلا نمیخوام. نقشه تموم شد. میخوام یه زندگی عادی داشته باشم. چشم قره‌ای به هم رفت و گفت وضعمون رو ببین. میخوای تا همیشه تو این خونه بمونیم؟ میخوای تا آخر عمرت گدا باشیم؟ یکم عقلتو به کار بنداز. صبر کن ببینیم این زنی که میره به خان شکایت کنه یا نه. بقیه‌اش رو درست میکنم. حوصله ننمو نداشتم. بلند شدم و رفتم داخل و لباسامو عوض کردم و اون چیز میزایی که ننه بهم زده بود تا شوهرمو فراری بده کندم و خوابیدم. صبح با تکونای دست ننه چشم باز کردم. بیحال گفتم چی شده؟ گفت بیا این دمنوشو بخور. کلافه گفتم نمیخوام ننه، من دمنوش نمیخورم، بد مزه است. گفت این مزهش فرق داره، بیا بخور. کلافه لیوانو از دستش گرفتم. راست میگفت، مزهش فرق داشت. تا آخرین قطره دمنوش زرد رنگو خوردم و لیوانو دادم دست ننه. مگه تو این دمنوش چیه؟ چرا عوضش کردی؟ لپمو کشید و گفت قربون دختر خوشگلم برم، نگران نباش. این دمنوش کاری میکنه پوستت قشنگتر و صافتر بشه و سفیدتر که خان خوشش بیاد. بعد بلند شد و رفت تو حیاط. از وقتی به سن بلوغ رسیده بودم مامانم هر روز صبح بهم یه دمنوش میداد و میگفت خوشگل میشی، یه روزی عروس خان میشی، باید پوستت مثل برف بدرخشه. از وقتی خودمو شناختم ننه با این حرفا ذهن منو شستشو داد. مونده بودم ننه چطور میخواد منو به خان بده. دوباره اومد داخل و این بار یه محلول که شبیه پماد بود و آورد و بهم داد که بزنم بپوستم. گفتم ننه بسه، تو رو خدا خسته شدم. این چیزا چیه که میاری؟ ممکنه پوستمو داغون کنه. گفت فکر کنم یادت رفته من تو کار ساخت محلول خیلی حرفه‌ایم. این گیاها رو نزدیک طلوع آفتاب از کوه چیدم و آوردم برات و محلول درست کردم. نگران نباش، پوستت قشنگتر میشه. راستش دیگه به ننه اعتماد نداشتم. اون فقط بلد بود زندگی منو نابود کنه. دوباره افتاده بودم سر زبون مردم ده. آخه من چه گناهی کرده بودم که بازیچه دست ننه شده بودم؟ ننه کارش تموم شد و رفت دستشو بشوره که همون لحظه در خونه به شدت کوبیده شد. با کنجکاوی رفتم توی چهارچوب در وایسادم. ننه درو باز کرد. کت خدا بود به همراه احمد و مادرش. اومده بودن. سریع لباسمو مرتب کردم تا معلوم نشه که پوستم هیچ مشکلی نداره. کت خدا گفت اومدم عقدو باطل کنم. مادر احمد داد زد بعد از اینکه عقد باطل شد میرم پیش خان، میرم و ازتون شکایت میکنم. بهشون میگم که باید شما دوتا رو مجازات کنن. اون زن نمیدونست داره با این کارش رسما ننه رو به هدفش میرسونه. ننه هم صداشو برد بالا و گفت برو به خان بگو نامردی اگه نری بگی. کت خدا ننه و مادر احمد رو به آرامش دعوت کرد و عقد ما رو باطل کرد و خودش رفت. ننه اون دوتا رو با تحقیر از خونه بیرون انداخت.
رو به ننه گفتم چرا داری باهاشون اینطوری رفتار میکنی؟ گناه دارن. گفت لازم نکرده تو دلت به حال اونا بسوزه. فقط با تأسف نگاهش کردم. دوباره رفتم توی خونه. عادت کرده بودم از اینکه توی خونه بمونم. جرأت نداشتم که از خونه پامو بذارم بیرون، چون مردم ده مسخره میکردن و حرف بارم میکردن. من تو این ده هیچ دوستی نداشتم و بازیچه دست ننم شده بودم. ننه میگفت تو زن خانی و نباید با این رعیت‌ها دوست بشی. همه فکر میکردن بدنم وحشتناک و واگیر داره. فکر میکردن ممکنه اونا ازم بگیرن. به خاطر همین همه دخترای ده ازم فراری بودن. ننم واسه دههای اطراف داروی گیاهی درست میکرد. گاهی میرفت و براشون فال میگرفت. اینطوری خرج زندگیمون رو در می آورد. مردم ده ننم و صدا میزدن جادوگر. من وقتی که بچه بودم بابام ما رو ترک کرد و رفت. بابام خیلی ننه رو اذیت میکرد. خیلی بهش حرف میزد و سرزنشش میکرد. ننه نمیتونست بچه دار بشه. همین که من هم داشت مثل یه معجزه بود براش. بابا من وقتی فهمید ننه نمیتونه براش یه فرزند پسر به دنیا بیاره ما رو ترک کرد و رفت. ننه میگفت رفته شهر اونجا زن گرفته و خوشبخته. صاحب 3 فرزند پسرم هست. دیدم که ننه خیلی قصه میخوره و یادم لحظه آخری به بابام گفت تو میری و ما رو ترک میکنه ولی یه روزی به دست و پامون میافتی. بابا مسخرش کرد و حرف ننه رو جدی نگرفت. حالا ننه به خاطر همین میخواد که من با خان ازدواج کنم. میخواد این خبر به گوش بابا برسه که دخترش عروس خان شده. بلکه بابا برگرده. یکی از عمه‌هام توی همین ده زندگی میکرد و از ما متنفر بود. میدونستم همه چی رو به بابام میگه و اون از ما خبر داره. حتی باعث تنفر بیشتر مردم ده نسبت به ما اون زن بود. همه توی ده از ما متنفر بودن. بعد از اینکه شوهر 5 فرار کرد به ننه التماس کردم که از این ده بریم و بی خیال نقشش بشیم، ولی ننه حرف من رو گوش نداد. حالا میخواست همه تلاششو کنه تا من عروس خان بشم. بازم صدای در خونه به گوش رسید. این بار شدیدتر از قبل. صدای داد و بیداد می اومد. انگار که مردم همشون هجوم آورده بودن به خونه ما. شوکت با دخترت گم شید برید از اینجا. آبرو واسمون نذاشتید. برید گم شید. برید یه جای دیگه. شما دوتا رو اینجا نمیخوایم. همه از ترس تو پسراشون رو مخفی کردن که نکنه یهو بری گولشون بزنی تا با دخترت ازدواج کنه. ننه گفت من پامو از این ده بیرون نمیذارم. هیچ کس نمیتونه منو از اینجا بیرون کنه. کبرا خانم داد زد همین الان همه میریم پیش خان و ازش میخوایم که اون ما رو از دستتون نجات بده. نگاهی به من انداخت. چشمکی به هم زد و داد زد برید بگید. حتی خان هم نمیتونه منو از اینجا بیرون بندازه. جدی انگار ننه داشت به خواستش میرسید. ننه معتقد بود وقتی خان منو ببینه عاشقم میشه. میگفت انقدر چهره زیبایی داری که نمیتونه یه لحظه هم ازت چشم برداره. میگفت من خوشگل ترین دختر این ده هستم. به نظر خودم هم خوشگل بودم. میدونستم هر مردی که منو میبینه نمیتونه مقاومت کنه. من هیچ امیدی به خان نداشتم. مطمئن بودم که خان هیچ وقت با من ازدواج نمیکنه. مردم ده کلی حرف بارمون کردن. بعد انگاری که همشون با هم رفتن به طرف عمارت خان. ننه با خوشحالی دستاشو به هم کوبید و گفت بالاخره موفق شدم. بالاخره موفق شدم. گفتم تو رو خدا بس ننه. از کجا معلوم که خان منو ببینه و بپسنده؟ گفت فکر کنم در مورد خان نمیدونی. اون مرد عاشق زناست. اگه زن خوشگلی ببینه محاله که دست از سرش برداره. با تو ازدواج میکنه. من مطمئنم تو همسر 3 خان میشی. خندیدم. خان 2 زن داره و انگاری که زناشم خیلی دوست داره. فکر نکنم احتیاجی به همسر 3 داشته باشه. گفت تموم کن این حرفا رو. بیا باید بری گرمابه. بعدش از اون محلول بزنی تا اون پوست سفیدت بدرخشه. بعد اومد و دستمو کشید و منو برد به طرف گرمابه. منو آماده کرد. ننه خیلی خوش خیال بود. توی حیاط نشستم تا موهای بلندم خشک بشن. در خونه به آرومی زده شد. ننه فوری رفت درو باز کرد. انگار یکی از افراد خان بود. مرد خیلی جدی گفت فردا صبح خان میخواد که دختر شما رو ببینه. ننه گفت چرا خان میخواد ما رو ببینه؟ این سوال یکی از سیاست‌های ننه بود. مرد جواب داد مردم ده ازتون شکایت کردن. میگن دخترتون 7 بار ازدواج کرده و به قدری ترسناکه که شوهرش شب عروسی فرار میکنن.
خان هم کنجکاو شده ببینه دخترتون چطوریه و چاره‌ای پیدا کنه. ننه گفت باشه، فردا صبح میایم خدمت خان. درو بست و شروع کرد به غر دادن و زیر لب آواز محلی میخوند. فقط با تأسف نگاهش کردم که گفت دختر، این مردم من رو بالاخره به خواستم رسوندن. گفتم ننه تو فعلا صبر کن ببین فردا چی میشه، بعد خوشحالی کن. گفت من اصلا نگران نیستم چون مطمئنم که خان عاشق تو میشه. بلند شدم و رفتم تو. موهامو شونه زدم. انگار تازه آوازه من به گوش خان رسیده بود. واسه 6 شوهر قبلیم کدخدا موضوع رو حل میکرد. سر آخری که 3 سال پیش بود کدخدا از ننه قول گرفت که دیگه منو شوهر نده و یه گوشه آروم زندگیمونو کنیم. ننه هم یه قول الکی داد و زیر قولش زد. و الان زیرکی دنبال شوهر بود برای من. ولی هیچ کس دیگه گول ننمو نمیخورد تا اینکه رفت دهات شوهر خالم و احمد آورد و اینطوری دیگه مردم نتونستن ساکت باشن و بالاخره به خان شکایت کردن. خان بیشتر مشغول خوشگذرونی بود و خودشو درگیر مشکلات مردم ده نمیکرد. اما دیروز وقتی که همه مردم هجوم برده بودن به عمارتش مجبور شد که خودش مشکل من رو حل کنه. آروم آروم موهامو شونه می زدم. موهای بلند خرمایی رنگم زیر نور آفتاب برق می زد. اومد داخل، شونه رو از دستم گرفت و خودش موهامو شونه زد و در همون حال برام آواز می خوند. بعدش موهامو گیس کرد. از اون دمنوش بهم داد و محلولی به پوستم زد و زودتر از همیشه وادارم کرد که بخوابم. صبح زود هم منو بیدار کرد. یه لباس سفید محلی که روش جلیقه مشکی میخورد از توی صندوق چوبی در آورد و گفت که اینا رو بپوشم. موهامو باز کرد. توی چشام یه کمی سرمه ریخت که زیبایی چشمای عسلیم 2 برابر شد. کمی سرخاب سفیدم به صورتم زد. نالیدم ننه من پامو اینجوری از اینجا بذارم بیرون باعث خشم مردم ده میشم. بهتر نیست که همینطوری ساده برم؟ گفت نه خیر. بعد 4 قد گلگلی رو به سرم بست و لباس رو تنم کرد. بعد یه برگه آورد و گذاشت توی جیب جلیقه. با تعجب پرسیدم این چیه؟ گفت این دعا کاری میکنه که خان عاشق و شیدای تو بشه. اومدم مخالفت کنم ولی بهم اجازه نداد. خودشم یه لباس مرتبی تن کرد و با همدیگه از خونه رفتیم بیرون. آروم آروم قدم برداشتیم. مردم ده تقریبا همشون کنار میدانگاه جمع شده بودن. با دیدن ما همه شروع کردن به حرف زدن. میگفتن نگاه تو رو خدا چقدر به خودشون رسیدن. هر کدوم یه چیزی میگفتن. یکی میگفت حتما شوکت نقشه داره که خان رو 8مین شوهر دخترش کنه. از نگاه ها و حرفاشون متنفر بودم. کاش میتونستم داد بزنم بگم خفه شید، دست از سرمون بردارید، ولی هیچی نتونستم بگم. ننه اصلا براش مهم نبود که اونا چی میگن. با اعتماد به نفس کامل قدم برداشت و جلوتر از همه راه افتادیم به طرف عمارت خان. مردم هم پشت سرمون بودن. جلوی عمارت خان وایسادیم. نوکرها رفتن به خانه خبر دادن و نیم ساعت بعد خان اومد. با دیدنش دهنم از تعجب باز موند. خیلی جذاب بود. درست سنش یکم بالا بود، حدوداً 42 ساله، ولی خیلی خوش قیافه بود. با صدای گیرایی گفت مشکل چیه؟ از دیروز تا حالا آرامش ده رو به هم زدید که چی بشه؟ کریم خان با انگشت به من اشاره کرد. خان، این مادر و دختر نقشه میکشن واسه پسرای ما. اونا رو پای سفره عقد میکشونن و این زن به پسرا نمیگه که دختره مشکل داره. اون بدبختا هم شب عروسی پا به فرار میذارن. خان به هم خیره شد. زیر نگاهش داشتم ذوب میشدم. خان گفت به ظاهر این دختر مشکلی نداره. کبرا خانم گفت چرا داره؟ میگن بدنش شبیه انسانا نیست. با دهانی باز برگشتم و نگاهش کردم. این مردم تا کجا پیش رفته بودن؟ خان ابروی بالا داد. یعنی چی که شبیه انسان ها نیست؟ یکی دیگه گفت آره میگن شبیه انسان ها نیست. بدنش عجیب غریبه. این دختر یه مادر جادوگر داره. احتمالاً مادرش جادوش کرده. به خاطر همین شبیه انسان ها نیست. ننه عصبی گفت این حرفا چیه که میزنید؟ دختر من خیلی هم سالمه. جواب داد دخترت سالم نیست. خودت هم خوب اینو میدونی. اگه سالم بود چرا 7 شوهرش فرار کردن؟ همه گفتن آره راست میگه. اگه دخترت سالمه پس چرا شوهرش فرار کردن؟ ما مطمئنیم که دخترت شبیه انسان‌ها نیست. صداها توی هم قاطی شده بود. هر کسی واسه خودش یه حرفی میزد. خان در سکوت به مردم نگاه میکرد و گاهی نگاهشو به من میدوخت. یهو داد زد ساکت.
دونه دونه حرف بزنید. من که نمیفهمم دارید چی میگید. چطور امکان داره این دختر شبیه انسان‌ها نباشه؟ اون که ظاهر شبیه آدماست. کبرا خانم گفت خان ما هم ندیدیمش. خانواده شوهراش میگفتن. بازم شروع کردم به حرف زدن. یکی میگفت شاید اصلا زن نیست. شاید شبیه مرداست. اون یکی میگفت قطعاً هیچ ظرافتی نداره. یکی دیگه میگفت به خدا این مادرش جادوش کرده. از این چرت و پرتا. حالم از حرفاشون به هم میخورد. آروم رو به ننه گفتم بیا از اینجا بریم. من تحمل این آدما رو ندارم. چشم قره‌ای بهم رفت و گفت خیلی بیجا کردی. خان هم از دست مردم دیوونه شده بود و هیچ جوره نمیتونست مردم رو ساکت کنه که با دستور نوکرهاش چند تا تیر هوایی زدن. همه ساکت شدن. خان گفت من این دختر رو میبرم داخل و بدنش رو میبینم. اگه اونطور که شما گفتید شبیه انسان‌ها نباشه قطعاً که کارش رو تموم میکنم. خیالتون راحت. با ترس بهش خیره شدم. ننه گفت خان حرفتون قبول، اما اگه دخترم سالم بود چی؟ اون وقت چی میشه؟ خان نگاهی به هم انداخت و جواب داد عقدش میکنم. همه لحظه ای توی شوک فرو رفتن. ننه لبخندی روی لبش نشست و من فقط با ترس بهشون خیره شدم. صدای عمم به گوش رسید. خان این دختر برادرزاده منه، ولی من میدونم که این زن بعد از اینکه برادرم ترکشون کرد دخترش رو طلسم کرده. این دختر رفتار عادی نداره. تو رو خدا اجازه ندید که این زن چشم و گوش شما رو هم ببنده. خان جدی جواب داد چرا انقدر خرافاتی هستید؟ چطور ممکنه این زن با طلسم و جادو کاری کرده باشه که دختر شبیه انسان‌ها نباشه؟ کم حرف‌های بیخود بزنید. دیگه بهشون اجازه حرف زدن نداد. رفت داخل و دستور داد منو ببرن. با ترس گفتم ننه تو هم همراه هم بیا. ننه که از خوشحالی روی پاهاش بند نبود گفت من نمیتونم بیام دخترم. تو برو انشالله همسر خان میشی. من تو فکر چی بودم و ننم تو فکر چی؟ رفتم داخل. عمارت اونقدر قشنگ و رویایی بود که حد نداشت و من برای لحظه ای همه چیز رو فراموش کردم و خیره موندم به عبارت روبرو. ننه حق داشت. خونه‌ای که ما زندگی می‌کردیم کجا و این کجا؟ مطمئنم که آرزوی همه دختراست که اینجا زندگی کنن. با صدای خانومی به خودم اومدم. شیرین، تویی؟ گفتم بله. گفت خان توی اتاقش منتظرته. دنبالم بیا. دنبالش راه افتادم. وارد عمارت شدم. راه افتادیم به طرف یک راهروی باریک. ازم پرسید اون مردم راست میگن که تو شبیه انسان‌ها نیستی؟ گفتم تو رو خدا این حرفا رو باور نکنید. مردم ده انقدر از ما کینه و نفرت دارن که هر حرفی رو میزنن. اینطور نیست. من خیلی عادیم. گفت پس چرا شوهرت فرار میکرد؟ جوابشو ندادم. چی میگفتم؟ میگفتم مامانم شب عروسی منو زشت میکرد تا شوهرام فرار کنن و آوازه من به گوش خان برسه؟ تا اینکه بلکه خان منو به عمارتش دعوت کنه و بدنمو ببینه و عاشقم بشه؟ جدی من توی فکر و خیالهایی بودم که ننه سالها توی ذهنش داشت. هیچ وقت فکرشو نمی کردم که این روز فرا برسه. هیچ وقت فکرشو نمی کردم که یه روز توی عمارت خان بیام. انگار که داشتم خواب می دیدم. قلبم توی سینم دیوانه وار می کوبید و هر قدمی که برمی داشتم بیشتر باورم می شد که این خواب نیست، واقعیته. جلوی یه در قدیمی چوبی بزرگ وایساد. روی چوب تیرش نقش و نگارهای قشنگی کنده کاری شده بود. سرش رو طرفم برگردوند و گفت اینجا اتاق خانه. گفتم برم داخل؟ گفت آره، ولی همسر اول خان گفت بهت بگم دست از پا خطا نکنی و اگه بخوای کاری کنی که خان عاشقت بشه و باهات ازدواج کنه روزگار سختی در انتظارت تو این عمارت. با دهنی باز نگاهش کردم. انگار یه سطل آب یخ روم ریخته باشن. همینو کم داشتم. هنوز داشتم به حرفش فکر می‌کردم که بی معطلی ازم دور شد و توی راهروی عمارت ناپدید شد. نگاهم روی در چوبی موند. دستام از استرس یخ کرده بودن. یه نفس عمیق کشیدم و آروم در اتاق خان رو کوبیدم. چند لحظه بعد صدای جذاب و آرومش به گوشم رسید. بیا تو. بی اختیار آب دهنم رو قورت دادم و با استرس وارد اتاق شدم. همین که پامو توی اتاق گذاشتم بوی عطرش به مشامم خورد. بویی گرم و دلنشین که کل اتاق رو پر کرده بود. حس عجیبی داشت. حس امنیت، حس آرامش. اتاقش خیلی بزرگتر از چیزی بود که تصور می‌کردم.
نور نارنجی آفتاب ظهر از پنجره‌های بزرگ اتاق به داخل می‌تابید و همه جا را روشن کرده بود. یه طرف اتاق یه تخت چوبی 2 نفره قرار داشت که روی اون رو تختی تمیز و مرتبی پهن شده بود. روبروی تخت میز کار خان قرار داشت. روی میز انواع ابزارهای ریز و ظریف دیده میشد. انگار علاقه زیادی به جواهرسازی داشت. چند گردنبند نیمه کاره و چند قطعه سنگ براق روی میز به چشم می‌خورد. خودش کنار پنجره نشسته بود. نور آفتاب روی صورتش افتاده بود و باعث شده بود جذابتر از همیشه به نظر برسه. یه میز کوچیکم جلوش قرار داشت. کنار میز یه قلیون بود که هنوز بوی تنباکوش توی هوا پخش بود. اطراف اتاق پر از قفسه های کتاب بود. کتاب های قطور و قدیمی که با نظم کنار هم چیده شده بودن. باورم نمیشد خانه‌ده این همه کتاب داشته باشه. برای چند لحظه فقط ایستادم و به اتاق نگاه کردم. اشاره کرد که برم جلو. جلو رفتم و روبروش وایسادم. گفت که بشینم. نشستم. خجالت میکشیدم که بهش خیره بشم. کمی بعد صداش به گوشم رسید. مردم ده راست میگفتن؟ گفتم معلومه که نه. من هیچ مشکلی ندارم. گفت پس چرا شوهرات فرار میکردن؟ نگاهش کردم و سریع نگاهمو ازش گرفتم. چی کار میکردم؟ چاره‌ای جز گفتن حقیقت نداشتم. مکسی کردم و آروم گفتم من از وقتی که خودمو شناختم ننم توی گوشم خوند که هیچ کدوم از این رعیت‌ها لیاقت منو ندارن و من باید عروس شما بشم. گفت فقط خان میتونه منو خوشبخت کنه. ولی شما خان بودید و ما هم یه رعیت بدبخت و بیچاره. شما هیچ وقت نمی اومدید که با من ازدواج کنید. ننه نشست و فکر کرد که ببینه چطوری میتونه ما رو با هم آشنا کنه. تا این نقشه به ذهنش رسید. تصمیم گرفت کاری کنه که آوازه من به گوش شما برسه. واسه شب عروسی ننم با محلول و گیاهای وحشی و یه سری چیزهای دیگه کاری میکرد که من ترسناک به نظر برسم. شوهرامم وقتی منو میدیدن پا به فرار میذاشتن. ننه انتظار داشت با همون شوهرای اولم آوازه من به گوش شما برسه و شما منو صدا بزنید بیام عمارت. ولی خب انگار نقشش خوب پیش نرفت. با این حال ناامید هم نشد. بازم برام شوهر پیدا کرد. ولی خبری نشد. من بهش میگفتم تمومش کنه. بیاد از این ده بریم. ولی به حرف من گوش نمیداد. تا اینکه بعد از 3 سال 7مین شوهر منو پیدا کرد و انگار این بار موفق شد چون آوازه من به گوش شما رسید و الان من روبروی شما هستم. تمام مدت خان با کنجکاوی به من خیره شده بود. انگار که داشت حرفامو برای خودش معنی میکرد. بعد از اینکه حرفام تموم شد گفت یعنی مادر تمام این کارها رو کرد که تو زن من بشی؟ گفتم بله. خندید. چه مادر باهوشی داری؟ گفتم درسته ولی زندگی منو خراب کرده. هیچ کس منو دوست نداره و از من خوشش نمیاد. همه یه طوری با من رفتار میکنن انگار من یه موجود عجیبم. همه همسن و سالام که دخترن از من فاصله میگیرن که مبادا من بهشون بیماری بدم. خان فقط با لبخند نگاهم کرد. از نگاهش خیلی خوشم میومد. چرا انقدر مهربون به نظر میرسید؟ چرا مثل بقیه خانا بد اخلاق نبود؟ خانهای دههای اطراف خیلی بد اخلاق بودن و به رعیت‌ها زور میگفتن. ولی این کاری به کسی نداشت. فقط به فکر خوشگذرونیش بود و زنها. و همه امور رو به کد خدا واگذار کرده بود. گفت میتونم ببینمت. باید مطمئن باشم که تو مشکلی نداری. راستش میترسیدم ولی خب باید یه جوری خودم رو ثابت میکردم. پس کاری که گفت رو انجام دادم. وقتی که منو دید چشماش برقی زد و گفت تو واقعا خیلی زیبایی. لبخند کم رنگی زدم. خواستم لباسها رو بپوشم که از جاش فوری بلند شد و اومد سمتم و لباسها رو از دستم گرفت و گفت تو دختری؟ گفتم بله. گفت عالیه. میخوای ننتو به آرزوش برسونی؟ میخوای زن من بشی؟ معلوم بود که میخواستم. مگه میشد همچین چیزی رو نخوام؟ میدونستم اگه این موقعیت رو از دست بدم ننم منو بدبخت میکنه. پس گفتم آره میخوام. خان لبخندی زد و چند تا آیه رو تکرار کرد و من رو به عقد خودش در آورد و من خانوم خان شدم. جدی جدی هر چی که ننم تصور کرده بود به حقیقت تبدیل شد. به خدا که انگار داشتم خواب میدیدم. لباسامو پوشیدم و منتظر بودم خان بگه از این به بعد بیا تو عمارت من بمون، ولی هیچی نگفت.
گفتم خان من میتونم بیام توی عمارت بمونم؟ جواب داد نه، برو خونه خودتون بمون، هر وقت که لازمت داشتم میگم بیای پیشم. وا رفتم، با تعجب بهش خیره شدم. آخه یعنی چی؟ چی داشت میگفت؟ یعنی واقعا منو گول زده بود؟ با تته پته گفتم ولی خان شما منو عقد کردید، یعنی نمیخواید من همسرتون بشم؟ گفت اسمت چیه؟ آروم گفتم شیرین. گفت شیرین من نمیتونم با یه رعیت ازدواج کنم و فقط تو رو برای 1 ساعت محرم خودم کردم. هر وقت که خواستم بیای پیشم اون محرمیت رو دوباره میخونم. چشمام پر از اشک شد. خدایا آخه چرا؟ صداش جدی‌تر شد و همینطور که از تخت پایین می اومد و به سمت لباسهاش میرفت بهم گفت برو بیرون، من مردم ده رو راضی میکنم که تو و ننت توی ده بمونید. گفتم ولی خان اینطوری بدتر مسخره دست بقیه میشیم. یعنی چی آخه؟ من فکر کردم شما منو به عقد خودتون در آوردید. فکر کردم قرار همسر سومیتون بشم. گفت یه حرف رو 2 بار تکرار نمی کنم. بهت گفتم که من نمیتونم با یه رعیت ازدواج کنم و اگه بچه دارم بشی من مسئولیت بچه تو رو قبول نمی کنم. من بچه یه رعیت جماعت رو نمیخوام. چی شد یهو که اینقدر عوض شد؟ چی شد که دیگه نگاهش مهربون نبود؟ پس اونم مثل بقیه خانها بود. لباسها رو پوشیدم و با گریه از اتاق اومدم بیرون. از اون راه رو عبور کردم. اولش گم شدم اما راه خروج رو پیدا کردم. رفتم توی حیاط نوکرها. اونها در رو برام باز کردن و رفتم بیرون. مردم هنوز اونجا بودن. با دیدن من گفتن 2 ساعت اونجا چی کار میکردی؟ جوابشون رو ندادم و رفتم پیش ننه. ننه با خوشحالی گفت چی شد؟ خان چی گفت؟ گفتم ننه بدبخت شدم. گفت ساکت شد، جلوی این مردم هیچی نگو. دوباره بدبختمون نکن. بذار بریم خونه، همه چی رو برام تعریف کن. خان اندکی بعد اومد و رو به مردم گفت این دختر هیچ مشکلی نداره و کاملا سالمه. کمتر به این مادر و دختر گیر بدید و سرتون به کار خودتون باشه. بازم مردم شروع کردن به حرف زدن. میگفتن خان چطور ممکنه سالم باشه؟ خان اینا دارن تو رو گول میزنن، به حرفشون گوش نده. خان جواب هیچ کس رو نداد. ننه جلو رفت و گفت خان خودت گفتی اگه دخترم سالم باشه باهاش ازدواج میکنی. چی شد پس؟ خان نیشخندی زد و گفت من با رعیت ازدواج نمی کنم. جواب داد ولی قول دادید، یعنی میخواید بزنید زیر قولتون؟ یعنی نمیخواید با دختر من ازدواج کنید؟ تمام این مردم شاهد هستن که شما گفتید با دختر من ازدواج میکنید. بازم خان فقط با یه نیشخند به ننه نگاه کرد و رفت. همه شروع کردن ما رو مسخره کردن. میگفتن همین که خان آب پاکی ریخته روی دستتون برامون کافیه. بازم ما جلوی مردم شرمسار شدیم. رفتیم خونه و ننه حسابی عصبی بود. سرزنشم کرد و میگفت چیکار کردی که خان حاضر نشده تو رو بگیره؟ با ترس و لرز همه چی رو برای ننه تعریف کردم. قیامت به راه انداخت و بیچارم کرد. حتی منو زد. میگفت از بس که احمقی خان گولت زده و سرت کلاه گذاشته. از شدت ناراحتی دلم میخواست بمیرم. من فکر میکردم خان سر حرفش میمونه. فکر میکردم منو عقد کرده. نمیدونستم فقط یه محرمیت کوتاه مدته. هیچ کاری از دستمون بر نمی اومد. ننه خیلی عصبی و ناراحت بود. همه فهمیده بودن که چه اتفاقی افتاده. انگار یکی از افراد خان توی عمارت با خبر شد که من و خان اون روز با هم بودیم و کل ده رو پر کرد. رسما مسخره دست همه شدم. همه فهمیدن که ننه چه نقشه‌ای توی سرش داشته و پی به بازی ننه برده بودن. مسخرش میکردن و میگفتن 7 بار زندگی دخترتو خراب کردی. به خاطر خان. بیا ببین خان چی کار کرد. آب پاکی ریخت روی دستت. ننه هم زبونش کوتاه شده بود و هیچی نمیگفت. با منم صحبت نمیکرد. 2 ماهی از اون ماجرا میگذشت. من کلاً پامو بعد از اون روز اصلاً از خونه بیرون نذاشتم. ننه هم وقتی فهمید مردم بدجور دارن مسخرش میکنن کمتر میرفت بیرون. چند وقتی میشد که حالت تهوع داشتم و عادتم عقب افتاده بود. میترسیدم به ننه بگم. میدونستم که حامله‌ام. اینم خوب میدونستم که خان هیچ وقت مسئولیت بچه منو قبول نمیکنه. خودش بهم گفت که بچه یه رعیت رو نمیخواد. میخواستم که بچه رو از بین ببرم ولی خودم راهشو بلد نبودم. تنها کسی که راهشو بلد بود ننه بود ولی کی جرأت داشت که اینو بهش بگه؟ صبح با حالت تهوع از خواب بیدار شدم.
رفتم توی حیاط و بالا آوردم. دست و صورتمو شستم. خواستم برم داخل که دیدم ننه داره نگاه هم میکنه. پرسید چته؟ گفتم نمیدونم، حالت تهوع دارم. یا خدایی گفت و پرسید حامله ای مگه نه؟ حامله ای، به خدا حامله ای. وای دختر، وای چه گندی بود که زدی. حالا چی کار کنیم؟ میدونی اگه مردم بفهمن چی میشه؟ چی کار کنیم؟ گفتم این بچه رو از بین ببریم. گفت آره باید این کار کنیم، ولی قبلش بذار من برم به خان بگم، شاید دلش سوخت و تو بچه‌تو قبول کرد. نیشخندی زدم. چی داری میگی ننه؟ تو رو خدا چی داری میگی؟ خان بهم گفت که هر وقت خواستم صدات میزنم، ولی الان 2 ماه گذشته و حتی یه بارم منو صدا نزده که برم پیشش. خان این بچه رو قبول نمیکنه. گفت باز من میرم و تلاشمو میکنم. همین امروز میرم. هر چقدر سعی کردم قانعش کنم بیفایده بود. لباسهاشو عوض کرد و صبح به اون زودی راه افتاد. توی دلم پر از آشوب بود. خیلی میترسیدم. آخه این چه زندگی بود که من داشتم؟ وقتی به اتاق خان رفتم فکر میکردم دیگه زندگیم عوض شده. فکر میکردم رویاهای ننه داره به واقعیت تبدیل میشه. ولی یهو گند خورد به همش. دستی به شکمم کشیدم. من با این بچه چی کار میکردم؟ تا آمدن ننه داشتم دیوونه میشدم. غروب شده بود و هنوز ننه برنگشته بود. میخواستم برم دنبالش. همین که در رو باز کردم دیدم ننم پشت دره و چشماش گریونه. پرسیدم چی شده ننه؟ گفت دیگه جای ما توی این ده نیست. برای اولین بار بود که ننه رو اینطوری میدیدم. با ترس گفتم ننه چی شده؟ امروز چی کار کردی؟ وسط حیاط نشست و شروع کرد به خودشو زدن. با ترس بهش خیره شدم. سعی کردم مانعش بشم ولی بیفایده بود. گفتم ننه تو رو خدا بگو چی شده؟ چه اتفاقی برات افتاده؟ گفت امروز رفتم عمارت خان، بهش گفتم. اما اون منو از عمارت پرتم کرد بیرون. گفت اون بچه واسه من نیست. بعدش نوکراش پر کردن تو اهل محل که تو حامله‌ای. اون خان بیشرف آبرومونو همه جا برد. مردم ده نمیدونی که چه حرفایی بهم زدن. قلبم شکست و من در برابر اونا مجبور بودم که لال بشم. حق با تو بود، باید زودتر از اینجا میرفتی. من خیلی دیوونه بودم که به خان امید داشتم که تو زن خان بشی. احمق بودم دیگه. رفتم و بغلش کردم و با هم زدیم زیر گریه. بهترین راه این بود که از ده بریم. قبل از این که بریم ننه کلی دمنوش بهم داد و من بچه رو انداختم. بعدش وسایلمونو که خیلی هم کم بود جمع کردیم و راهی شهر شدیم. موقع رفتن مردم ده دست از مسخره کردن ما بر نداشتن و هرچی که از دهنشون در اومد بارمون کردن. خیلی خوشحال بودن از اینکه بالاخره ما از اون ده رفتیم به شهر، ولی جایی واسه موندن نداشتیم. چند وقتی رو کنار خیابونا میخوابیدیم و ننه برای مردم فال میگرفت و اونا به زور بهمون پول میدادن. تا اینکه یه روز یه خانم که داشت رد میشد چشمش بهمون افتاد و اومد پیشمون. ازمون پرسید چرا کنار خیابونیم؟ ننه جواب داد تازه از ده به شهر اومدیم و جا و مکانی نداریم. پولی هم نداریم که بریم و جایی برای خودمون اجاره کنیم. خانم پرسید مادر و دخترید؟ ننه گفت بله. خانم گفت من مادرم بیماره، احتیاج به یه پرستار دارم. خونه مامانم بزرگه، اونجا میتونید توی یه اتاق بمونید. همین الان داشتم میرفتم با یه پرستار صحبت کنم، ولی چشمم که به شما افتاد دلم براتون سوخت. اگه میخواید شما رو به عنوان پرستار مامانم قبول میکنم. نگاهی به همدیگه انداختیم. بعد ننه با خوشحالی قبول کرد و ما دنبال اون خانم رفتیم به خونشون. وای، خونشون دست کمی از عمارت خان نداشت. خیلی بزرگ بود. یه حیاط خیلی بزرگ داشت با کلی درخت و گلهای محمدی. یه حوض آبی رنگ بزرگ هم وسطش بود. خونه 2 طبقه بود. طبقه اول سمت راست توی حیاط پله میخورد و میرفتی بالا. بالا یه آشپزخونه و یه هال اتاق بود. طبقه بالا هم از سمت چپ حیاط پله میخورد و میرفتی بالا. خیلی بزرگ بود. 4 تا اتاق داشت به همراه یه هال خیلی بزرگ. خونه رو سنتی چیده بودن. عاشق فرش‌های قرمز رنگ دستبافشون شدم. مامان پریسا خانوم خیلی پیر بود. مسئولیت من و ننه هم خیلی سخت بود. ولی همین که یه سرپناه داشتیم و خرج خورد و خوراکمون در می اومد راضی بودیم. پریسا خانوم اینا خیلی پولدار بودن. پریسا خانوم یه برادر داشت که دکتر بود. یه برادرش هم آمریکا زندگی میکرد. خودش هم نامزد داشت و میخواست بره خارج از کشور. خیلی بهش حسودیم میشد. خیلی. بعضیا چقدر خوشبخت بودن. اون وقت من و ننه بدبختم.
به خاطر یه خان بیچاره شدیم. برادر پریسا خانم که دکتر بود اسمش پیمان بود. زن و بچه داشت. اولین باری که دیدمش یه دل نه 100 دل عاشقش شدم. به قدری مرد خوب و متینی بود که یه لحظه هم نمیتونستم بهش فکر نکنم. مادر پریسا خانم میگفت عروسش زیاد آدم خوبی نیست و خیلی پیمانو اذیت میکنه. حرفای اون باعث شد که من خیلی جدی روی پیمان فکر کنم و بخوام که شوهرم بشه. ننه وقتی فهمید قصدم چیه از این تصمیمم حسابی استقبال کرد. وقتی که پیمان میومد من حسابی لباسهای خوشگل میپوشیدم و به خودم میرسیدم و سعی میکردم سر صحبتو باهاش باز کنم. زنشو تا به حال ندیده بودم چون که انگار با پریسا و مادرش مشکل داشت و نمیومد به خونه‌شون. اوایل پیمان زیاد به هم محل نمیداد اما کم کم اونم با هم صمیمی شد. بعد از گذشت 6 ماه به هم اعتراف کرد که ازم خوشش اومده و عاشقمه. حتی هر روز میومد به دیدنم و گاهی برام گل می آورد. 1 ماهی از رفتن پریسا به خارج از کشور گذشته بود. یه عروسی مجلل گرفت. من توی اون عروسی زن پیمانو دیدم. خوشگل نبود. خیلی نچسب بود. وقتی زنشو دیدم به کل عذاب وجدانم از بین رفت. من و پیمان خیلی با هم راحت شده بودیم. گاهی تنهایی با هم میرفتیم توی اتاق. توی حیاط منتظرش نشسته بودم و اون روز رو با تأخیر اومد. وقتی دیدمش رفتم و بغلش کردم. گفتم چرا دیر اومدی؟ نگرانت شدم. روی موهامو بوسید و گفت منو ببخش عزیزم، سرم شلوغ بود. گفتم باهات قهرم. منو بوسید و گفت ولی با چیزی که میخوام بهت بگم دیگه با هم قهر نیستی. بازوق گفتم چی میخوای بگی؟ گفت میخوام که با هم ازدواج کنیم. میخوام همسر دومم بشی. اگه به خاطر بچه ها نبود اون زن رو طلاق میدادم ولی به خاطر بچه هام نمیتونم. من خیلی دوستت دارم. نمیتونم تو رو از دست بدم. میخوای همسر دومم بشی؟ با کمال میلم قبول کردم. فردای اون روز من همسر پیمان شدم. اوایل مخفیانه بود ولی پیمان یه شب رفت و همه چی رو به زنش گفت. زنش قیامت به راه انداخت ولی من برام مهم نبود. همین که پیمان مال من بود برام کافی بود. پیمان هم به کل اومد که با ما زندگی کنه. خوشحال بودیم. من، ننم، مادرش و پیمان همگی با هم خوشحال بودیم و خوشبخت. من از پیمان صاحب 3 فرزند شدم. 2 دختر و 1 پسر. مادر پیمان سال 1355 از دنیا رفت و اون خونه برای من و ننه شد. رسما خانم خونه شده بودیم و عشق و حال می‌کردیم. پریسا هم دیگه هیچ وقت به ایران برنگشت و من ندیدمش. همه چیز خوب پیش می‌رفت تا اینکه جنگ شروع شد و پیمان رفت جبهه و من پیمان رو از دست دادم. بعد از رفتن پیمان من رسما افسردگی گرفتم و حالم خیلی بد بود. اگه بچه‌هام نبودن نمیتونستم به زندگی ادامه بدم. پیمان میدونست ممکنه بره و برنگرده. برای همین وصیت‌نامه نوشت و توی اون وصیت‌نامه یه خونه و یه مغازه رو به اسم من زد. وقتی که پیمان فوت شد، زنش اومد و من و بچه‌ها و ننه رو از خونه بیرون انداخت. سپس خونه پدری پیمان رو فروخت. سهم خودشون رو برداشت و بقیه‌اش رو برای خواهر و برادرای پیمان فرستاد. من و ننه و بچه‌ها رفتیم توی خونه‌ای که پیمان برامون به ارث گذاشته بود. مغازه رو اجاره دادم و با پولش زندگیمون رو میچرخوندم. ننه پیر شده بود و بی‌حوصله. مدام با بچه‌هام دعوا می‌کرد. زندگی خوب و بد در جریان بود. سال 1372 ننه رو از دست دادم. تمام تلاشم این بود که بچه‌ها سر و سامون بگیرن. دخترم و سال 1374 شوهر دادم. پسر بزرگم مثل پدرش دکتر بود. یکی از همکارای خودش رو گرفت. پسر کوچیکم هم هر چقدر بهش میگفتم ازدواج کن به حرفم گوش نمیداد. زندگی من فراز و نشیب زیادی داشت. هیچ وقت فکرشو نمی کردم وقتی بیام به شهر همچین سرنوشتی در انتظارم باشه. اگه 100 بار دیگه هم به عقب برمیگشتم بازم می اومدم به شهر و بازم دوست داشتم که با پیمان آشنا بشم. پیمان مردی بود که من همیشه توی زندگیم آرزوشو داشتم. دوستای عزیزم ممنونم که تا اینجا همراهم بودید. داستان شیرین خانم رو دخترشون برامون ارسال کردن و شیرین خانم حدوداً 15 سالی میشه که فوت شدن. امیدوارم از داستانشون خوشتون اومده باشه. لطفاً با لایک، کامنت و سابسکرایب از ما حمایت کنید.